ای کسانی که دم از باور ایمان دارید، خبر از فاجعه تلخ زمستان دارید؟ سر سجاده ابریشمتان وقت سحر فکر کردید به سرمای شدید دم در؟ به تناسای یک زن بغل باغ چنار، وسط سوز دم صبح خیابان بهار، به تب باکره ای گم شده در جنگل فقر، اسمتی سوخته در نشعه‌ای از منقل فقر، علم دین شده افراشته بر سردر شهر و شما از پس یک شیشه تماشاگر شهر. چه نمازیست که از غافل ماندید؟ شرفی مورد شما سوره یاسین خواندید؟ نرم و آهسته پس شیشه تماشا کردید، گرگ زد گله پر از خون شد و حاشا کردید. گرگ ها بمرتان را به چپاول بردند، گرگ ها بمرتان را به چپاول بردند، خواب بودید تنش را به تناول بردند. منم آن دخترک ساده بنبسته بهار، گوش باشید که من قافیه پرداز شدم، هوش باشید که قطاره صدراز شدم. شیخ فرهیخته که رسم ادب میدانی و مرا جانم و قربان و جگر میخوانی، روی پیشانی اگر داغ عبادت داری، طلب میوه ممنوع به خلوت داری. روی پیشانی اگر داغ عبادت داری، طلب میوه ممنوع به خلوت داری. من ز شرعی شدن میل تو بدنام شدم، لایق ضربه 80 اسلام شدم. ای کسانی که مرا کافر دین میخوانید، خودتان پای همین دین خدا میمانید؟ شهر آفت زده این باغ هرس میخواهد، پر سیمرغ ز آشوب قفس میخواهد. شب به نظر کرکورانه که سیراب شدید و شکم سیر